فصل 42. مقدمات حمله هاتی به مصر. گوینده مهرنوش بیک. هورمهب گفت افسران و سربازان هاتی به قدری جسور هستند که با وجود زمستان به تانیس حمله ور شدند و گرچه در آنجا زیاد خرابی به وجود نیاوردند، ولی من در مصر شهرت دادم که آنها مرتکب فجایع بیشمار شده اند تا اینکه خشم ملت مصر را علیه آنها برانگیزم و مردم را تشویق کنم که با قدرت و شدت با هاتی بجنگند. ای فرعون، هنوز وقت از دست نرفته و می توان جلوی هاتی و آزیرو را که متاسفانه متفق هاتی شده است گرفت. ای آخناتون، امر کن که نفیرها را برای شروع به جنگ به صدا درآورند و از تمام مردان بالغ بخواه که وارد قشون شوند و دستور بده که هر قدر مس وجود دارد به مصرف ساخت کارد و شمشیر و پیکان برسانند. و من به تو قول می دهم که هرگاه شروع به جنگ کنی و پیشنهادهای مرا بپذیری، هم هاتی را عقب خواهم راند و هم سوریه را برای تو مسترد خواهم داشت. و این جنگ یک فایده دیگر هم در داخل کشور دارد و آن این است که چون مردم مشغول به جنگ خارجی می شوند، آمون و آتون و قحطی را فراموش می نمایند. آمی وقتی این حرفها را شنید قدری مردد شد چه بگوید و بعد گفت ای فرعون، اظهارات هورمهب را قبول نکن، برای اینکه معلوم است که قصد فریب تو را دارد، زیرا این مرد خواهان به دست آوردن قدرت می باشد و می خواهد تو را از سلطنت مصر برکنار کند و خود به جای تو بر تخت سلطنت بنشیند. من عقیده دارم که تو فوری با کاهنان آمون آشتی کن و زمینهای آنان را پس بده و بعد اگر خواستی می توانی علیه آزیرو و هاتی مبادرت به جنگ کنی، ولی فرماندهی قشون خود را به هورمهب واگذار ننما، بلکه یکی از سرداران سال خورده و تجربه آموخته را که از فنون نظامی قدیم برخوردار است و توانسته اصول جنگ فراعنه قدیم را در پاپیروس‌ها بخواند، به این سمت انتخاب نما که بدانی وی در صدد بر نمی آید سلطنت تو را از دست بگیرد. هورمهب گفت اگر ما در این موقع مقابل فرعون نبودیم، من با دست بر صورت تو می زدم. تو آمی چون یک کاهن دروغگو و مهیل هستی، تصور می نمایی که همه مثل تو هستند و من می دانم که تو پنهانی با کاهنان آمون مذاکره کرده به آنها وعده داده ای که فرعون را واداری که دوره خدایی آمون را تجدید کند. ولی من فرعون را فریب نمی دهم و نظری به سلطنت او ندارم و من همانم که وقتی او کوچک بود در صحرا با لباس خود او را از برودت حفظ کردم و این مرد در همان صحرا آن موقع حضور داشت و دید که من لباس خود را بالا پوش وی کردم و هدف من این است که مصر از بین نرود و آنچه میگویم برای حفظ حیثیت و عظمت مصر می باشد و میدانم که بعد از من کسی نمیتواند عظمت مصر را حفظ نماید. فرعون از آنها پرسید آیا صحبت شما خاتمه یافت؟ آن دو نفر گفتند صحبت ما خاتمه یافت. آن وقت فرعون گفت من قبل از اینکه جواب شما را بدهم باید شب بیدار بمانم و با خدای خود مشورت کنم. ولی شما برای فردا مردم را احضار کنید و بگویید که همه از غنی و فقیر و ارباب و غلام و حتی غلامانی که در معدن کار می کنند بیایند. زیرا فردا من قصد دارم که با ملت خود صحبت کنم و تصمیم خود را به اطلاع آنها برسانم. این امر به موقع اجرا گذاشته شد و روز بعد مردم مقابل کاخ فرعون جمع شدند. شب قبل فرعون تا صبح مشغول راه رفتن در کاخ بود و غذا نخورد و با هیچ کس حرف نزد، به طوری که من بیمناک شدم که مبادا حال او کسب شدت نماید. ولی روز بعد وقتی وی مقابل مردم بر تخت نشست و دست را بلند کرد و شروع به صحبت نمود، من دیدم که صورتش از هیجان می درخشد و فرعون چنین گفت من مردی ضعیف بودم و بر اثر ضعف من قحطی در مصر پدیدار شد
و نیز بر اثر ضعف من خصم مصمم است که خاک مصر را مورد تهاجم قرار بدهد و اکنون قشون هاتی در سوریه خود را آماده جهت حمله به خاک سیاه می نماید. من از این جهت ضعیف بودم که صدای خدای خود را درست نشنیدم و او را به طور وضوح ندیدم، ولی بعد خدایم بر من آشکار شد و آتش او در سینه من مشتعل گردید و دانستم که علت ضعف من چیست. من از این جهت ضعیف بودم که بعد از سرنگون کردن آمون خدای دروغی سایر خدایان مصر را به حال خود گذاشتم که هر طور میل دارند زندگی کنند. من نمی‌دانستم که این خدایان هزارها سال است مصر را غصب کرده اند، مدعیانی بزرگ در قبال خدای یگانه آتون می باشند و نمی‌گذارند که آتون به آسودگی در مصر خدایی کند. بنابراین میگویم که از امروز با قدرت تمام خدایان مصر از بین بروند و این موجودات که هزارها سال است خاک سیاه را جولانگاه خود قرار داده اند نابود شوند. ای ملت مصر، از امروز به بعد فقط یک خدا در جهان حکومت می کند و آن آتون است و غیر از روشنایی آتون هیچ نوری بر جهان نخواهد تابید. مردم وقتی شنیدند که فرعون قصد دارد تمام خدایان آنها را از بین ببرد، از بیم به لرزه درآمدند و بعضی از آنها سجده کردند. فرعون در حالی که دست را به طرف آسمان بلند کرده بود، با صدای بلندتر بانگ زد: ای ملت مصر، ای کسانی که مرا دوست می‌دارید، در همین میزان از همین جا به راه بیفتید و تمام خدایان قدیم مصر را سرنگون کنید و محراب‌های آنان را بکوبید و ظروف محتوی آب یا روغن مقدس این خدایان غاصب را سرنگون نمایید و معابد آنها را از بین ببرید و بکوشید که نام آنها در هیچ معبد و کتیبه باقی نماند. من به شما اجازه می دهم که برای از بین بردن نام این خدایان غاصب قبرها را نبش کنید و مجسمه های آنان را در هم بشکنید تا اینکه مصر از ستم و فتنه انگیزی و خشم و طمع این خدایان نجات پیدا کند. شما ای اشراف و نجبا، گرز و تخماق به دست بگیرید و شما ای هنرمندان مجسمه ساز و نقاش، قلم حجاری و قلموی نقاشی را دور بیاندازید و قوچ سر بردارید و شما ای کارگران، پتک و چکش را کنار بگذارید و دیلم به دست آورید و شما ای کشاورزان، داسهای خود را تیز کنید و به راه بیفتید و در شهرها و قراء مصر هر نوع اثر که از خدایان قدیم می‌بینید از بین ببرید. این خدایان که هزارها سال در این کشور خدایی کرده و زاد و ولد نموده و از خدازادگان این کشور را پر کرده اند، محال است که دست از مزایای خود بردارند و بگذارند که در این کشور تفاوت بین غنی و فقیر و ارباب و غلام از بین برود. اینها محال است که بگذارند در این کشور اراضی با مساوات بین مردم تقسیم شود و تا نسل آنها در مصر معدوم نشود، این کشور از وجود خدایان غاصب و طماع تصفیه نخواهد شد. ای ملت مصر، از امروز در این کشور نه کسی ارباب است نه غلام، نه کسی آقاست و نه نوکر و هیچ کس حق ندارد دیگری را مجبور نماید که در زمین وی زراعت کند و هیچ کس حق ندارد دیگری را وادارد که در معدن او به کار مشغول شود. هر کس آزاد است که هر جا بخواهد برود و هر شغل که می‌خواهد پیش بگیرد و تمام افراد مصر در قبال یکدیگر و مقابل آتون مساوی هستند. وقتی سخن فرعون به اینجا رسید بانگ زد: صحبت فرعون شما تمام شد و می توانید بروید و خدایان مصر را سرنگون نمایید. تا روزی دیگر و ادامه داستان. بدرود.